ماشاءالله خیلی خوشگل شدیم. ماشاءالله ماشاءالله. حلقه ها رو بدین. بله اجازه هست. بفرمایید بشینید. خواهش. مامان اینجا رو ببین، یه عکسم از شما. ممنون دخترم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا دخترم. بسم الله الرحمن الرحیم. مبارک باشی. مبارک باشه. بیا پسرم. مبارک باشه. مبارک باشه. مبارکه. مبارک باشه. مبارک باشه. مبارک باشه دخترم. داداش مبارک باشه. داداش یه عکس هم از با بگیرین دیگه، چرا وایسادین؟ با شما هم یه عکس هم از من با اینا بگیرین. مبارکه مبارکه. سنان این دختره رو ببین. من دنبال همچین دختریم براش. چرا این؟ برای اینکه یه کار دیگه دارم. میتونم از این دختره استفاده کنم. آره آخه چرا این؟ برای اینکه این دختره مثل تو نیست. اگه عدنان باهاش ازدواج کنه پولی گیریمون میاد که نصفش برای تو، نصفش هم برای من. اینم که جواب رد نمیده. कि तुम ही याद हो गए